شیرتا بدی الزمان ملا سعید کردی. ای گل کردان، اتفاق دا قوت، اتحاد دا حیات، دبراتی دا سعادت، حکومت دا سلامت هیا. کپک اتحاد و شریط محبت قوی بگرن داوج بلای خلاص که. قنج گوه خواه بدنه ازی تشتکی جوارا ببیجم. هن بزانن که سه جوهر مهنه حفظ خواه جمع خوازن. یک اسلامیت که هزار خون شهیدان بهای ویدانه. ای دویا انسانیت که لازم ام خو نظر خلقی ده به خدمت عقلی، جوان میرانی و انسانیتی خو نشان دنیای بدن. ای سسیان ملیت میا که مزیت دامه. ای بری که به قنجی خو ساخن ام به کار خو به حفظ ملیت خو روح وان قبر وان ده شاد بکن. پشتی وی سه دجمن مهنه ما خراب تکن. یک فقیرتیه 40,000 حمال استانبول دلیل ویه. ای دویان جهالت و بخواندنیه که 1000 جمعه یک قضاتا نکارم بخوینن دلیل ویه. ای سسیان دجمنی و اختلاف که او عداوت قوتا ما ونداده که مجی مستحق تربیه ده که و حکومت جی به انصافی خواه ظلم نماده کر. که او سح کر بزانن چارم اوه که ام سه شورن الماس به دست خواه بگرن تا که ام هر سه جوهرن خواه جدست خواه نکن هر سه دجمن خواه جسر خواه راکن. و شور اول معارف و خواندنه ای دیان اتفاق و محبت ملیه ای سسیان انسان به نفس خواه شغل خواه بکه و مین سفیلان جو قدرت خلقی هیوی نکه و پشت خواه ندته. وصیت پاشی خواندن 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 و دست هفگرتن دست هفگرتن دست هفگرتن. ملا سعید کردی.